یکی از بزرگترین اشتباهات در خودشناسی اینه که از همون اول بپرسیم رسالت من چیه، چون این سوال معمولاً شما رو به جواب واقعی نمیرسونه دوستان، شما رو به سمت حدس، خیال یا جوابهای قشنگ میبره، جوابهای قشنگی که بی اثره. وقتی کسی هنوز داده های زندگیش رو درست ندیده اما میخواد یه جواب نهایی بگیره، معمولاً 2 اتفاق میافته: یا به یه جواب هیجانی دل میبنده یا بین چند جواب مختلف گیج‌تر میشه، چون هنوز ماده خام تحلیل فراهم نشده. ببینید دوستان، مسیر زندگی رو معمولاً نمیشه از هوا گرفت، باید از دل نشونه ها، تکرارها، تجربه ها و واکنش های واقعیتون بیرون کشیده بشه. یعنی به جای این که فقط بپرسین من برای چی ساخته شدم، باید ببینید در زندگیتون چه چیزهایی بارها تکرار شدن، چه چیزهایی به شما انرژی دادن، چه چیزهایی شما رو خسته کردن و کجا حس معنا یا اثرگذاری داشتین. یه مثال بزنم براتون بهتر متوجه بشید. فرض شو بکنید 2 نفر هر 2 تاشون میگن که من به کمک کردن به آدما علاقه دارم، اما برای یکی این علاقه در آموزش خودش رو نشون میده، برای دیگری در درمان، برای یکی در ساختن سیستم مثل من، برای یکی در شنیدن و همراهی. مثلا یکی از خصوصیاتش ممکنه که این باشه هم دل هم فکره. اینا جزو اون داده های ذاتیشه. پس صرف یه علاقه مسیر رو مشخص نمیکنه دوستان، باید ببینید این علاقه در زندگی شما دقیقاً در چه الگوهایی ظاهر شده. اینجا هوش مصنوعی میتونه خیلی کمک بکنه، اما نه وقتی که از اون بخوایم برامون یه نسخه نهایی صادر بکنه ها. AI باید کمک بکنه داده هامون رو ببینه، دسته بندی بکنه، الگوها رو پیدا بکنه، تناقض ها رو نشون بده و به ما کمک بکنه که فرضیه مسیر رو بسازیم. یعنی در واقع دوستان AI ابزار تحلیل، نه مرجع غیبی. پس شاید یکی از بهترین تغییرها این باشه که سوال اصلیمون رو عوض بکنیم. یعنی به جای این که بپرسیم رسالت من چیه، باید بپرسیم از دل تجربه ها، علاقه ها، توانمندی ها، درد ها و واکنش های من چه مسیرهایی محتمل ترند. این سوال ما رو از توهم جواب فوری خارج میکنه و وارد کشف واقعی میکنه. اگر تا امروز جواب واضحی نگرفتین، شاید دلیلش این نیست که اصلا هیچ مسیری وجود نداره. ممکنه دلیلش این باشه که هنوز سوال درستی نپرسیدین، داده هاتون رو تو فرم درستی ندیدین. وقتی این 2 اصلاح بشه، وضوح کم کم خودش رو نشون میده و در واقع شما درک میکنید در گذشته، حال حاضر و اینکه خب چرا اینجوری هستی، چرا اونجوری هستی، درک میکنید، متوجه میشید. توی ویدیو بعدی دقیقاً مدل 4 مرحله این مسیر رو به شما معرفی میکنم، یعنی داده، تحلیل، اقدام و بازخورد. یعنی همون سیستمی که کمک میکنه از فقط فکر
کردن وارد کشف واقعی بشید. اگر میخواین که این مسیر رو اصولی یاد بگیرید، کانال سکوی هوش برتر رو سابسکرایب بکنید، زنگوله روی آل قرار بدین تا ادامه این پلیلیست رو از دست ندین. تا قسمت بعدی، خدا نگهدارتون.